Train on subtitle so you don't miss a word. میخوام بهت بگم یکی از خطرناکترین آدم ها ظاهر کاملا عادی و نرمال داشت. اون خوش برخورد بود، حتی تحصیل کرده و همینطور خیلی هم قابل اعتماد. این آدم حتی به ذهنتون هم خطور نکرده کیه. تد باندی. آره اسمش تد باندیه. اما سوال اینه چرا کس نفهمید که اون با اینکه ظاهر کاملا عادی داره اما آدم عادی نیست؟ چرا آدمایی که میشناختنش بهش شک نکردن، جلوش رو نگرفتن که این فاجعه رخ بده؟ و همینطور الان تو این دوره که زندگی میکنی به نظرتون از این آدم وجود داره یا نه؟ بزرگترین اشتباه ما اینه که فکر میکنیم آدمای ترسناک ظاهر کاملا متفاوتی با ما دارن. اما خب اشتباهه، مثل خیلی چیزایی که ما فکر میکنیم. آدمای ترسناک البته بعضیشون خیلی خوب بلدن رفتار ما، صحبت کردن ما رو تقلید کنن، اصلا کاملا نرمال باشه، انقدر طبیعی رفتار میکنن که حس امنیت به ما میده. هیچ نشونه ای هم نیستش که ما بگیم بابا این آدم خطرناکه، آدم درستی نیست. و برای همین ذهن ما گول میخوره که خب تد بانی هم توی این کار استاد بود، جوری خودشون تو جامعه هل داده بود که اصلا کسی نتونست اونو بشناسه. به خاطر همینم پیدا کردنش خیلی سخت شد تو جامعه‌ای که همه شکل هم. حداقل همه آدما یه بار داستان تد باندی رو شنیدن که مرد کاریزماتیک بود، خوش برخورد بود و همینطور جذاب. الان پیش خودتون میگین چه شکلی آدمای خطرناک اینقدر جذابن؟ وقتی اینکه اعتماد به نفس بالایی دارن، کنترلگرن، کنترل دارن رو رفتارشون و همینطور حساب شده رفتار میکنن. بلدن چه شکلی نگاهت کنن که اعتمادتو جلب کنن، بلدن چه شکلی باهات رفتار کنن که بهت باور بیارن و همینطور میتونن چه شکلی به مغزتون نفوذ کنن و همین باعث میشه مغز خیلی از آدما این رو به امنیت تفسیر کنن. حالا میدونستین تد باندی با همین کاری که انجام داد قربانیاشو پیدا میکرد؟ قربانیایی که میدونستن که به چی ضعف دارن و به این حرفاشون تد باندی اونو متوجه میشد و دقیقاً همون رو بهشون میداد. و بهتر از اینا اینه که اون خیلی عالی میتونست نقش بازی کنه که این یکی از تکنیک‌های تد باندی بود. این فقط شخصیت نیست، یه بازیه که بعضیا خیلی خوب بلدن دیگران رو بخونن و میفهمن که تو چه واکنشی داری. اصلا به غیر از صحبت کردنت از حرکات بدنت میتونن واکنش تو رو ببینن و اینجاست که واکنش تو رو زیر نظر دارن. اصلا تحلیل میکنن که این واکنش برای چه احساسی بوده و همینطور یاد میگیرن چه شکلی باهات رفتار کنن و اینکه میفهمن تو چی دوست داری، نقطه ضعفت چیه، نقطه قوتت چیه که تو بخش قبلی به شما گفتم. و میدونستین این ضعفی که ما داریم بین صحبتمون میگیم مثل تد باندی که تو این کار استاد بود، انقدر دیگران رو دید که چه شکلی تو موقعیت ناراحت کننده اصلا دیگران رو دلداری میدن یا موقع شاد باش همراهی میکنن که خودشون یاد گرفتن با اینکه خب هیچ احساسی ندارن بازم همون کارا رو انجام میدم، یعنی بدون حس، فقط میخوان که تو احساس اعتماد کنی. و به خاطر همینه این یه تصویر ساخته شده است، نه واقعیتی که داریم ما توی زندگی میکنیم یا واقعیتی که اون آدمه. این فقط که بازیه، نه رابطه. یکی از ترسناک‌ترین ویژگی‌هایی که تد باندی داشت این بود که 2 شخصیت داشت. این یعنی یه نسخه‌ای که برای جامعه بود، به مردم نشون میداد، یعنی عمومی بود. همون نسخه مؤدب، کنترل شده و حساب شده. و دومیش اون بود که پنهون بود، برای خودش بود، که کسی نمیدونست چهره واقعیش چیه، اصلا احساس نداره، اصلا فرای تصورمونی که اون شخص نیست ولی در حال حاضر هست، نسخه پنهونشه
و هرچی که فاصله این دو نسخه بیشتر میشه ترسناکتره، خطرناکتره. و دقیقاً حالا به جز تدوانی که ما میشناسیم چند تا از قاتلای دیگه یا آدم عادی همینطوری هن. اصلا دیدین بعضی آدم ها توی جمعی شکلی هن، اصلا خیلی دوست داشتنی هن، میخوان باشون ارتباط برقرار کنن، اما وقتی که نه خانوادگی هستن تو جمع، مثلا پدر مادرشونن، اصلا بی‌حوصله‌ن، حال حوصله ندارن. من نمیگم این آدمای خطرناکی هن، نه، این هم این نسخه عادیش بشه، نه که اونجا یک فاجعه به بار بیاد، ولی خب اینم هست. بعد هر کی زودتر جلوشو بگیر. شما هزاران داستان جنایی شنیدید و پیش خودتون میگین چرا اطرافیان نفهمیدن این اخلاقش عجیب غریبه. خودتونو بذارین جای اطرافیان. وقتی که یه نفر عالیه، پرفکته، حالا مثلا یه اشتباه کوچیکی هم تو این دور و برا بوده که اتفاق افتاده، بعد پیش خودتون میگین خب اشتباه کرده، شاید بی‌حوصله بوده، شاید اصلا حوصله نداشته. ببینین خودتون دارین اشتباه اون رو توجیه میکنین، رفتار عجیب غریبش رو نادیده میگیرین و همینطور اهمیت به نشونا نمیدین. میدونین ذهن ما آدما کلا اینه که دنبال نشونه کلی میگرده، جزئیا رو نمیبینه، که در اصل جزئیا مهمتر از کلیه. اون نمیاد یه رفتاری که بزرگ نشون بده که کل مردم ببینن، نه، اون رفتار جز به جز نشون میده و به خاطر همین ما آدم متوجه نمیشیم. و واقعیت اینه، ما خودمون عجیب غریب بودن رفتار رو توجیه میکنیم، نه واقعیتی هست. تو تاریخ پر از اینجور آدمایی که ظاهر باطنشون فرق داشت. تد باندی استاد این کار بود. می‌دونستین تد باندی خیلی باهوش بود؟ اینکه میتونست رفتار آدما رو سریع درک کنه، سریع تقلید کنه. با اینکه درک کردن به این معنی نیست که میتونست حس کنه ها، نه. وقتی که میفهمی یه آدم ناراحته، به چیزی نیاز داره یا ضعف داره، قشنگ همونو بهش میداد. قشنگ تقلید میکرد که اون آدم قدرتمند، با اینکه خودش اصلا قدرتمند نبود یا خودش مهربون نبود، اما قشنگ میتونست اون حس رو درک کنه، اون حس رو بازی کنه. و بخاطر همین میگم که خیلی باهوش بود. اینکه کسی بهت احساس امنیت بده واقعا خیلی قدرتمنده. حالا رسیدیم به قسمت مهم ماجرا، اینکه تو لازم نیست با یک آدم افراطی روبرو بشی تا بتونی اونو درک کنی. این الگوها خیلی نزدیکن، مثل روابط دوستانتون، پارتنرتون، خانوادگیتون، حتی هزاران آدم که بهشون برخورد میکنی. کسی که بلد باشه احساساتو کنترل کنه، تأثیر بذاره، باید مطمئن باشه همه چیز دخالت میکنه و تأثیر میذاره بدونی که اصلا تو متوجه بشی. حالا من یه سوال از شما دارم، جوابشو خیلی دوست دارم بدونم. اینکه آخرین بار به کی اعتماد کردی؟ اصلا کی بود؟ چه شخصی بود؟ و چه بلایی سرت آورد که نتونستی به کسی دیگه اعتماد کنی؟ من خودم از اینجور ویدیوها رو خیلی دوست دارم. اینکه بدونی شخصیت یک آدم معروف چه شکلیه، یا اصلا نه، یه پرونده جنایی می‌بینی اون شخص قاتل، ببینین که چه جور شخصیتی داشته که به این جور آدم تبدیل شده یا نه کلا ذاتش این بوده. و اینکه تحلیل کنیم ببینیم که خب اگر این رفتار توی آدم باشه حواسمون باشه یا نه و مراقب باشیم. و گفتم که خب من اینجور دوستم، گفتم به شما به اشتراک بذارم، شاید دوست داشته باشین. و به خاطر همین که میدونم عاشق اینجور ویدیو هستی، نمیخوام از دستش بدین، سابلاک یادتون نره. و تا ویدیوی بعدی مال خودتون باشین، مراقب دیگران هم باشین. خدا نگهدار.